دال یا زیر دی، نون یا زیر نی، دینی. فا یا زیر فی، ہا زیر ہی، فیہی. حمزہ زبر آ، را زیر ری، نون یا زیر نی، ارینی. کاف زیر کی، تا الف زبر تا، کتا. با یا زیر بی، کتابی. حمزہ پیش او، جیم یا زیر جی، اجی. با پیش بو، اجیبو. یا پیش یو، واو الف زبر وا، یو وا. را یا زیر ری، یو واری. میم زبر ما، فا الف زبر فا، مفا. تا یا زیر تی، مفاتی. حا پیش حو، مفاتیح. را الف زبر را، زا زیر زی، رازی. قاف یا زیر قی، رازقی. نون زبر حجے، دال یا زیر دی، نون یا زیر نی، دینی. حجے، دال یا زیر دی، نون یا زیر نی، دینی. عین زیر عی، با الف زبر با، عبا. دال یا زیر دی، عبادی. عین زبر ع، ذال الف زبر زا، عذا. با یا زیر بی، عذابی. تا زبر تا، میم الف زبر ما، تما. سا یا زیر سی، تماسی. لام پیش لو، تماثیلو. میم زبر ما، قاف الف زبر قا، مقا. دال یا زیر دی، مقادی. را پیش رو، مقادیرو. حمزہ زبر آ، خا یا زیر خی، اخی. حاضر ہی، اخیہی. با زبر با، نون یا زیر نی، بنی. حاضر ہی، بنیہی.